خدا نومی تالیش اینترنشنال تیوی عزیز تماشاکن درود به شما. توجه خبر، توجه کتاب یعنی توجه حرکت. اگر çok dikkat بکمون ویندمون که ها حافظه یا انها روژده تولوشون در گلای توجه حرکت بده یا ان تولوشی بارده گلای کوش شده بنا تا اینکه چمه خلق شش بس سپو بمانده. تولوشی مدنی، اجتماعی، سیاسی یعنی جو هستونده اکتیویستون سپاس بودتمون. خدو اوواند بده. و وقتی که چمه برنامه اون کو عرصه رو جنوب در تولوش منطقه کو تولوشون اینه وطن ایرونو تولوشون کو گفمون جن نبه. البته اگر سه اون وی اکتیوین یعنی هیچ نبو ها مانگ یا انها هفته در گلای حرکت کرده در. برنامه هم بخشده باشمون به تهران دیگه بکمون که ایرونه تولوشون نومده توجه تشکیلات چیچ کرده در. جواب که ویندیون ایرون در گلای انوشتون و تاریخی بارده تطبیق کن تولشی حقده پروژکتیتو چاپیکو بشه. افقاز تولشه ایرونی کو جوبه تاله. انوشت دکتر مجید کریمی. و نشون میده که نویسنده اشراف کاملی به منابع و ادبیات تالش شناسی داشته. من برای آقای دکتر کریمی آرزو میکنم که این راه رو ادامه بدن. ما نه فقط تالش، ایرانی ها اصلا خودشون رو نمیشناسن. ما ایرانی ها مملکت ما نمیشناسیم. تکون میخوریم میگیم که جانم فدای ایران، جانم فدای تالش، ولی هیچ چیزی درباره تالش نمیدونیم. شما الان برید در تالش، در پرسر، خب از 100 نفر بپرسید درباره اسپی مزگت چی میدونن، 99 نفرشون اگه کمی اغراقم باشه توش اشکال نداره، خب چیزی نمیدونن. خب در حالی که اسپی مزگت به اندازه چند کتاب پیام داره. فقط یه بنای اسپی مزگت رو عرض میکنم. خب نمیدونیم دربارش هیچی نمیدونیم، درباره تالش هم نمیدونیم. اونور مرزی ها زیاد کار کردن، بیشتر از ما کار کردن. سمینار تالش شناسی بود در ایروان. من وقتی سخنرانیم تموم شد 3 نفر اومدن پیش من، آقای دکتر. هر سه خودشون رو معرفی کردن. یکی روس بود، یکی گرجستانی بود، یکی اهل جمهوری آذربایجان. گفتن ما دکترای زبانشناسی در زبان تالشی داریم. دکترای زبانشناسی در زبان تالشی. یه خانم اومد گفت که من یک کتاب نوشتم درباره حصیربافی در تالش. حصیربافی در تالش. اونا خیلی کار کردن روی تالش اینا. به هر حال من اینو مقدمه خوبی میبینم برای پیشرفت فکری و فرهنگی ما و سپاسگزارم شخصا از جناب آقای دکتر کریمی، ولی نگران برای نسل آینده. ماها آخرین نسلی هستیم که این معانست رو با کتاب داریم. به کتابخوانی منقرض خواهد شد. خب انگیزه من این شد که ما باید قفقاز خوب بشناسیم.
ما شناختمون از قفقاز پس از ترکمنچای پروندهش بسته شد. بودند ایران شناسان و مورخینی که در خصوص تاریخ قفقاز کتاب‌هایی نوشتن، شاید به 10 تا کتاب بیشتر نرسه، ولی بعد از فروپاشی خوشبختانه نویسندگان جوان ما در این عرصه آغاز به کار کردن. ولی بنده دیدم نه، کاستی زیاد داریم و در این حوزه باید ورود کرد و کارهای جدیدی کرد. اونجا بود که من از تات‌ها شروع کردم. حالا یکی از اساتید تات هم جناب آقای دکتر، من اسمشون هم فراموش کردم، آقای حدادم هستن اینجا. همونجا من گفتم من باید تز فوق لیسانسم رو راجع به تات‌ها بنویسم. ما راجع به تات‌ها چیزی نمیدونیم. اومدم در ایران منابع رو نگاه کردم، رفتم اونور منابع رو نگاه کردم، منابع آذری رو به ترکی آذری خواندم، نگاه کردم، دیدم اوه کلی مسائل داریم ما. ولی در ایران ما یک خط راجع به تات‌ها و تاریخ تات‌ها در قفقاز نداریم. فقط یک نفر در مورد تاریخ تات‌های قفقاز در ایران یک کاری کرده بود، الان حضور ذهن ندارم ولی اگر یادم بیاد میگم خدمتتون. به هر حال کار تات‌ها رو شروع کردم. نمیدونم خانم اون کتاب تات‌های من اگر که اونجا هستش اگر بدید من نشون بدم. اون کتاب در اومد به فارسی در سال 1397 من نوشتم، تابستان 8 این چاپ شد به فارسی در ایران. 1 سال بعد کاملش کردم، به انگلیسی تو آمازون گذاشتم. اون خیلی کتاب خوبی بود. روستا به روستا تات‌ها رو معرفی کردم. و وقتی نسخه فارسی رو برای شادروان دکتر عبدلی فرستادم از طریق تلگرام، ایشون به من گفتش آقا کتاب برای من سریع بفرست، جا داره اینجا از شادروان نوشین روان دکتر علی عبدلی هم ما یاد بکنیم. ایشون گفت آقا کتاب برای من بفرست. من در تهران فرستادم برای برادر ایشون. سال 98 بود دقیقاً، پاییز بود. ایشون آقا کتاب خوند و گفت آقا ما در مورد تاریخ تات‌ها در قفقاز این نخستین کاری که شما کردید. و خیلی به ایشون قدردانی کرد از این کتاب که در اومد. خب ما این کتاب رو اومدیم در تز فوق لیسانس من بود، کامل شد، به انگلیسی هم ترجمه شد، فرستادیم که این کتاب بود که شما می‌بینید تات‌های شرق قفقاز هستش که ما روستا به روستا، من از باکو رفتم بالا که اینا تات‌ها یعنی ایرانیان چه کسانی هستند معرفی کردم. چرا؟ به خاطر اینکه ما بدونیم قفقاز میراث و مانداک فرهنگی و تاریخی و جغرافیایی، اتفاقا رو جغرافیایش هم دست میذارم، نه اینکه ما ادعای ارضی داشته باشیم ولی جغرافیایی تاریخی ما بوده. مگر میشود ما فراموش بکنیم جغرافیا؟ خب این تمام شد. بعد کرسی ایران شناسی استاد دکتر اسکانیان از من خواست که شما یه مقاله راجع به تالش هم میتونید بنویسید، چون توی این کتاب تات‌ها من در بخشی تالشی ها رو هم معرفی کرده بودم. استاد فرمودن، بعد من گفتم باشه من می نویسم. بعد یه مقاله به انگلیسی نوشتم در مورد تالش های جمهوری آذربایجان چه هستن، خیلی خلاصه و در واقع جمع‌بندی شده و کوتاه بود که البته همون نسخه انگلیسی رو الان در پایان این کتاب به عنوان پیوست آوردم. همونی که در کرسی ایران شناسی ایربان من نوشته بودم، اون مقاله به انگلیسی اینجا هست با نقشه، با تصاویری از خود مردم تالش. خب من قرار بود دکترامو تالش بگیرم ولی ناگهان عوض شد به یه دلایلی، چون احساس خطر میکردم قراره در قره‌باغ اتفاقی بیفته. این سال 98 هنوز 1400 نیست که جنگ قره‌باغ اتفاق افتاده باشه، چون ترکا اومده بودن افرین رو گرفته بودن و من اونجا گفتم، یه مقاله هم نوشتم، استاد اینجا هستن که در نشریه و گاهنامه وزیر ایشون همون مقاله چاپ شد که گفتم بعد از این که اردوغان خارج بشه از افرین میاد سراغ قره‌باغ و این اتفاق افتاد. بعد از اون من تصمیم گرفتم که مسئله تالش برای ما مهمتر فعلا هست.
نخجوان و حالا مسائل مختلفی که بود و اینا. بنابراین این انگیزه من شد که بیام و روی تالش سالها بعد از اون کار بکنم و اون مقاله کوتاه هم رو علمی‌تر، دانشی‌تر بکنم، ضمن اینکه ما تالش ایران رو میشناسیم، اما تالشی که بعد از ترکمنچای اونور افتاد ما هیچ اطلاعات تاریخی نداشتیم. بنابراین به منابع ترکیه آذری، ترکیه استانبولی و ارمنی و در واقع انگلیسی مراجعه کردم و این کتاب حاصل اون پژوهش‌های 7 ساله من در مورد تالش بود. خب سیستم من این بود که مقالات خوب، اسناد خوبی رو که می‌دیدم، رفرنس‌هامو همیشه یه جایی در واقع می‌گذاشتم و بعد یواش یواش نسخه‌ای از اون رو می‌نوشتم، بعد یه دفعه می‌اومدم و اونها رو می‌نگاشتم به عنوان کتاب که این اتفاق افتاد و خوشحالم که این کار رو تمام کردم. اما این کتاب چی میخواد بگه؟ این کتاب ببینید از جنگ‌های ایران و روس شروع میشه، از قرارداد نخست گلستان و بعد ترکمنچای و اتفاقاتی که داره در تالش میفته. خب ما اینجا یه سلسله از خانات تالش داریم که اینها از میر جمال خان شروع میشه، از دوره نادرشاه، خب بعد فرزند ایشون. خب اینجا ما دیگه یواش یواش پای روس‌ها به قفقاز باز شده، دارن یواش یواش به پایین میان، یواش یواش دارن به سمت ایران حرکت میکنن، مناطق قفقاز رو دارن اشغال میکنن و خب ما با خاناتمون هم یواش یواش مشکل پیدا کردیم. خب دوره قاجاریه اومده، قاجارها ببینید اگرچه آقا محمد خان با قدرت آمد، اما برای خانات خصوصاً نقاط قفقاز ما چهره و شخصیت چندان کاریزمایی نبود که به عنوان یک شاه در واقع بتونه خوب مدیریت بکنه، خوب در واقع کشور رو به عنوان یک شاه و یک پادشاه جوان و تازه به دوران رسیده اداره بکنه. بنابراین خانات یواش یواش میرفتن به یک سمت هایی که بتونن حتی با تزارها وارد معامله و گفتگو بشن. خب ما این مصطفی رو داریم. من تو این کتاب اسناد رو آوردم، هم اسناد روسی رو آوردم، هم اسناد ایرانی رو آوردم از نسخی که موجود بوده، تاریخی درجه اول هستش و اونجا مسائل میر مصطفی خان رو آوردم. خب چرا ایشون رفت و با تزارها ساخت، با ارتش روسیه ساخت و خانات تالش رو واگذار کرد. اما میر مصطفی خان یه پسری داشت که تو این کتاب من برجسته شده، به نام میرحسن خان. شما ببینید اینجا جا داره حالا اگر یه 5 دقیقه راجع به میرحسن خان من صحبت بکنم. پدرش رفته ساخته کاملا از ایران و تالش بریده و خانات تالش رو به تزار واگذار کرده. رسما این که دارم میگم فقط گفتگو نبوده، بر اساس اسناد تاریخی رسما رفت و در قرارداد گلستان تالش رو داد. چرا جنگ ترکمنچای شد؟ یکی از عوامل بسیار مهم جنگ ترکمنچای که ایران زیر بار گلستان نرفت همین منطقه و خانات تالش بوده که در این کتاب آوردم. چرا تالش؟ به خاطر اینکه تالش برای تزارها مهم بوده. تالش دروازه ورود به گیلان، مازندران، اردبیل و آذربایجان امروز شرقی بوده که اون موقع ما آذربایجان میگفتیم. 2 راه داشته که ارتش تزار میتونسته وارد ایران بشه. یکی از راه اردبیل بوده، یکی از راه آستارا بوده در این سمت و راه دیگه از سمت قره‌باغ بوده که وارد ایران میشده و راحت میمده. ولی تمام جنگ ها و تمام در واقع لشکرکشی های روسیه که تا تبریز رسیده از منطقه تالش و نمین و اردبیل اومده وارد تبریز شده، از این ور نیامده. البته در برخی از جنگ ها هم از قره‌باغ هم نیرو آورده، ولی در آخرین جنگ که ترکمنچای باشه اسنادش موجوده. بنابراین تالش دروازه ورود به ایران بوده. اما این از اون وره. حالا گفتن ژئوپلیتیک رو بحث بکنیم. حالا من اینو به شما بگم، در تمام جنگ هایی که نادرشاه داشته
اگر از سمت قره‌باغ حمله می‌کرده که میرفته برده از اون ورم میرفته به سمت گنجه، خب قره‌باغ و جلفا و نخجوان براش مهم بوده، چون در واقع تمام نخجوان در واقع دپوی نیروهای نظامی ایران برای اینکه به سمت شمال قفقاز حرکت بکنن، به سمت گنجه، دربند و تفلیس. اما اگر میخواسته که از این سمت وارد در واقع، یعنی از سمت باکو، لنکران، باکو به قبه و بعد به دربند بره، از تالش باید سپاهیان ایران میرفتن و سپاهیان تالش سپاهیان درجه 1 و ممتاز ما در جنگ‌های قفقاز و دربند بودن. بنابراین اگر هم ما می‌خواستیم بجنگیم، اگر تالش رو تا لنکران و سالیان و مقام داشتیم، بدونید که راحت تا قلب قفقاز می‌رفتیم. برای ما هم، برای شاهان ما هم خانات تالش بسیار مهم بوده و بسیار ارزشمند بوده. پس این ژئوپلیتیک یک ژئوپلیتیک بسیار بسیار مهم بوده که در این کتاب من کامل توضیح دادم با تمام اسنادش. اصلا تمام نامه‌نگاری هایی که هستش اینجا من برجسته کردم که داره پاسکوویچ میگه یا در واقع تزارها دارن میگن که آقا ما تالش رو میخوایم. عباس میرزا داره جنگ میکنه بر سر تالش، اما تالش یه مردی داره به نام میر حسن خان. چه اتفاقی میفته؟ باباش خیانت کرده، رفته با تزارها قرارداد بسته، متحد شده. خانم گفته آقا منو خان قبول داشته باشید، خان تالش، من تحت امر امپراتوری تزاری هستم، اسناد مؤکده. اما پسرش عکس اونه، پسرش از اون پدر میاد و در دروازه ایران میسته با سپاه عباس میرزا علیه روسا تا به آخر میجنگه. حالا چه اتفاقی میفته از این خانواده؟ مادر با تزارهاست، چند تن از برادران و خواهران با تزارهان، پدرم که با تزارها بوده، اما این پسر تنها در ارتش ایران میمونه. من عباس میرزا رو نمیگم که بسیار سستی به خرج داد. نامه‌هاش هم اینجا آوردم، سخنانش هم اینجا آوردم که با چه عجز و لابه‌ای در برابر تزار بر سر اون نامه تاریخی و قرارداد ترکمنچای داره صحبت میکنه. وقتی قرارداد ترکمنچای امضا میشه، میرحسن خان، این سردار بزرگ ایران و تالشی، زیر بار قرارداد ترکمنچای نمیره. حالا میبینید به میرحسن خان چه لقبی داده بوده همین عباس میرزا و شاه فتحعلی شاه؟ اسبق المجاهدین. چرا؟ چون در جنگ‌های قبل از ترکمنچای، بعد از گلستان، این تنها کسی است که میره و قلعه لنکران رو فتح میکنه. بعد از فتح قلعه لنکران که سپاه روس رو تار و مار میکنه و سوار کشتی میشن از ساحل لنکران و از جزیره ساری میرن به سمت بالا فرار میکنند، بعد از اون که خبرها میاد که سپاه میرحسن خان، این سردار ملی که به گمان بنده باید در کنار نامهای باقرخان و ستارخان بیاد و بدرخشه، این رو من تاریخی و شما ما باید زنده کنیم. این سردار گم شده. خیلی جالبه، پدرش خیانت میکنه، عباس میرزا بهش میگه برگرد، برای چی داری میری لنکران رو بگیری؟ ما قرارداد بستیم، صلح تمام شد. 400 تا تفنگدار تاریخی رو دوباره جمع میکنه و بعد از ترکمنچای میره به سمت لنکران، تا دروازه‌های لنکران هم میرسه. پاسکوویچ نامه میده، میگه آقا شما به عباس میرزا که آقا شما با ما قرارداد امضا کردید، این زیر بار زده، داره میاد جلو، اینو تحویل بگیرید. نمیتونسته به جنگه و نمیخواسته به جنگه چون تلفات سنگینی میداده و اگر پاسکوویچ این ریسک رو میکرد که با میرحسن خان به جنگه، شاید لنکران فتح میشد و ورق برمیگشت و دوباره شاه و یا نایب السلطنه عباس میرزا تصمیم دیگری میگرفتن، چون مردم ایران میدونید سر گریبایدوف دیگه فوق‌العاده ناراحت بودن. روحانیون ایران فتواهایی آماده بودن برای فتواهای دیگری، ولی این اتفاق نمیفته. عباس میرزا به فرماندهان خودش دستور میده، میگم برید و میرحسن خان رو بگیرید بیارید بعد از قرارداد ترکمنچای.
میرحسن خان برمیگرده دست بسته به زندان میفته و بعد هم حالا به هر طریقی که شده در زندان میمیره. حالا گفته شده از 2 سند تاریخی ما داریم 2 سند تاریخی که نزدیک به اون دور است میگن زهر بهش داده بودن. برای این سردار هم مظلومانه جنگید، هم در خانواده خودش که همه خائن بودن مظلوم بود، هم از طرف دولت وقت هم مظلوم واقع شد. ببینید این سردار چقدر میدرخشه. این سردار ارزش نداره در کنار سردارهای دیگری که ما در تاریخ اونها رو سردار ملی میدانیم ملی باشه. به نظر من از میرزا کوچکخان جنگلی هم بالاتره. میرزا کوچکخان هم بذارید من یه نکته رو به شما بگم. میرزا کوچکخان در نیمه اول مبارزات جنگلیش که جمهوری اعلام کرده بود با لنین و با عثمانی مکاتبه میکرد. حسن خان مکاتبه نکرد. این ژنرال های روس بودن به عباس میرزا گفتن آقا بیا اینو جمعش کن، ما نمیتونیم با این بجنگیم. خب یکی از بخش های این کتاب راجع به این میگه. من جسارت میکنم دارم پون حرفی میکنم. خب برم رو گفتارهای بعد از این که این مسئله اتفاق میفته و این که ما میگیم قرارداد ترکمنچای ننگینه، چون اگر ما سندها رو بخونیم ننگ‌های زیادی از تو دلش در میاد. فقط واگذاری سرزمین‌های تاریخی و فرهنگی ما نیست. بعد در گفتار دوم بنده سرگذشت تالشان رو یا سرنوشت تالشان رو در دوره تزاری بررسی کردم تو جنگ جهانی اول. بعد جمهوری اول مغان رو بررسی کردم که در جمهوری اول مغان تالشان چه نقشی داشتن. در واقع تنها باز ایران در جنگ جهانی اول نتونست کمک بکنه به مردمان خودش اونور و باز تالش‌ها تنها برای یک جمهوری کوتاهی دوباره مبارزه کردن، موفق نشدن و بعد ارتش سرخ اومد. دوباره دوره سوسیالیستی دوره دوم هستش که من در گفتار دومم در این کتاب به این مسئله پرداختم و در گفتار سوم هم به جمهوری دوم تالشمغان، خودمختار یا خودگردان تالشمغان پرداختم که در واقع دوره فروپاشی است، یعنی از سال 1990 شروع میشه و بعد هم جنبش تالشان رو اینجا آوردم. و بعد خب وقتی که خواستم جنبش تالشان رو بنویسم، حالا اینم بگم، میخوام نام شادروان همتزاده رو هم بیارم اینجا. این مرد بزرگ و ایران دوست و ملی که در اروپا نشسته بود و در واقع رهبر جمهوری دوم خودگردان تالشمغان بود. من یادم میاد سال 97 بود به آقای همتزاده یک پیامی دادم از طریق همین فضای مجازی و به ایشون گفتم من میخوام همین مقاله‌ای که میخواستم بنویسم و اتفاقاً های دکتر میخواستم جمعش بکنم، از ایشون خواستم که به من یک کمکی بکنید راجع به منابع تالشی، اگر روسی، ترکی میدانید به من کمک کنید یا انگلیسی. ایشون یه جزوه‌ای رو برای من فرستاد. من این جزوه رو دست نزدم هیچ وقت، اما این جزوه رو ترجمه کردم در این کتاب به عنوان پیوست آخرم آوردم که در واقع جنبش تالش رو از نگاه شادروان همتزاده معرفی میکنه که من این رو آوردم. یه نامه تاریخی هم البته اومده رو سایت ها که از آقای همتزاده آوردم که خطاب نامه سرگشاده به ملت ایرانه. خیلی جالبه، دل نوشته است، گفته به کی بنویسم من این نامه رو؟ به کی بهتر از مردم ایران که آقا ما ملت شماییم، ما مردم شماییم، به داد ما برسید. سراپای این نامه تو همین یه جمله‌ایه که من برش به داد ما برسید، ما داریم نابود میشیم، چیزی از ما نمونده. این رو هم به عنوان پیوست آوردم. پوزش میخوام از اینکه من به درازا صحبت کردم. سپاسگزارم از حضور گرم همه شما. امیدوارم که بتوانم در آینده این کار رو ادامه بدم. پیروز و پاینده باشید. کتاب
سرنوشت جدا شدن تالش قفقاز از ایران از چند جنبه ویژگی داره. یکی از این جنبه ها آن است که برای نخستین بار هستش که تاریخ جدا شدن تالش رو در قفقاز نگاشته و در این باره پژوهش شده و ما تالش رو پس از جدا شدن در قرارداد ترکمنچای بررسی کردیم. این بررسی ها در چند دوره هست. پس از ترکمنچای، در دوره تزاری تا جمهوری سوسیالیستی شوروی و پس از آن تا فروپاشی شوروی و در گفتار سوم هم جمهوری دوم تالش مقام رو توضیح دادیم. بنابراین ویژگی این هستش که ما تالش قفقاز رو تاریخش رو مورد بررسی قرار دادیم و همچنین از اسناد تازه در زمینه مبارزات تالشان استفاده کردیم در این کتاب و از منابع متنوع و گوناگون ترکی آذری، ترکی استانبولی، روسی و ارمنی هم در این زمینه استفاده شده. نکته‌ای که وجود داره و ویژگی دوم این کتاب هست آن است که این کتاب می‌تواند برای مأموران و دستگاه دیپلماسی ما یک شناخت کاملی از مردمان ایرانی تبار در قفقاز داشته باشه که اونها بتوانند با شناخت بیشتر در جهت همکاری، همگرایی و در واقع همکاری فرهنگی با این مردمان در قفقاز راهکارهای خودشون رو، راهبردهای خودشون رو، رویکردهای خودشون و سیاستهای خودشون رو همگون و همسان و همسو بکنن و این برای ما بسیار مهم هستش که در هر حرکتی در قفقاز مردمان تالش، مردمان ایرانی رو خوب بشناسیم و این کتاب یک شناسنامه خوب از تالشان در جمهوری آذربایجان کنونی هست. جغرافیای اینها رو، تاریخ اینها رو، فرهنگ اینها رو، زبان اینها رو و همچنین جنبش ایستادگی مردم تالش رو در جمهوری آذربایجان نشان میده و برای نخستین بار هستش که چنین کتابی به زبان فارسی در ایران منتشر میشه. تالشی ها پلنگ رو با دست میگیرن. من این چیزی که میدونستم یعنی از شجاعت و جسارت و جسوری تالشیان گفتم چجوری با دست میگیرن؟ گفتن نمد میپیچن دور دستشون و این رو میکنن توی قیر مذاب، این خشک میشه، بعد میره پلنگ که میاد اینجوری میکنه توی دهان پلنگ و این پلنگه راه نفسش بسته میشه و حتی اون حالت هجومی و اون ضربش رو هم میگیره. به هر حال این خیلی شد. بعد اول فکر کردم شوخی میکنم، بعد یک به هر حال اهالی که کسانی که مورد تایید بودن گفتن نه همچین واقعیتی وجود داره. یک موقع دیگه هم یه مقداری که در قشون نادرشاه و بعد عباس میرزا از نیروهای ایل تالش بودن. این تمام معلومات من بود راجع به تالش و همیشه فکر میکردم تالش رو با تی 2 نقطه مینویسن یا با تین دسته‌دار. بله من نمیدونم. این همه داستان من بود از عبور از تالش، دیدن تالش و البته در جغرافیای نظامی فعلی ایران منطقه تالش یک جایگاه به قول شما که فهم جایگاه ژئوپلیتیک خاصی نداره که روش صحبت بشه. حالا این برای این است، ولی همینقدر که آقای دکتر زحمت کشیدن و حالا من در این پایان عمر اقلا با این لغت تالش آشنا میشم و میفهمم با تی 2 نقطه مینویسن و با تالشیان آشنا میشم، به خصوص که ایشون لغتی که به کار میبره میگه تالش و تالشیان، این هم به جغرافیا اشاره میکنن و به هم به مردم شناسی و اجتماع فرهنگشون. به هر حال سپاسگزارم. من چیزی ندارم که از این کتابم همین الانه دیدم و جلدش دیدم، البته رو بنری که توی تلفنم اومده بود دیده بودم. اینه که اجازه بدید که از خدمت شما مرخص شم، 5 دقیقه منم تموم شد، ولی نهایتاً بسیار اجر میذارم به این خدمتی که شده و اینکه در تبارشناسی و ایلشناسی ما ایرانیان ایلی که گم شده اقلا پیدا بشه و سرآغاز
پژوهشگران جدید و شناخت ایلات دیگر بشه. برای آقای دکتر دست شما درد نکنه، ما از شما امروز آموختیم. من از منظر اینه که نگاه سیاسی جغرافیایی نظامی داشتم، خودم مطالبی که دیدم برام ارزشمند بود. به ترکمنچای اشاره کرده، به سیر تاریخی اومده، از تزار گرفته، حالا قبل از اونم داشته و بعد از تزار شوروی که چقدر فشار آورده به این منطقه، بعد از فروپاشی شوروی باز هم این آقای علیف، هم پدر هم پسر، به ویژه این پسر الهام که چقدر روی مردم اونجا فشار میاره، در کتابش اشاره کرده. و در پایان هم ملاحظه میکنیم چه منابع و اسنادی برای کسانی که میخوان کار بکنن، کار علمی بکنن، همش مستند، نامه و مواردی که سخنرانیایی که انجام شده به ویژه خود آقای دکتر و نامه‌هایی که بوده، مکاتباتی که خودشون دغدغه داشتن در این کتاب آوردن. این اهمیت تالش رو میرسونه که یک کریدوره که ارتباط جنوب به شمال رو و وزن ژئوپلیتیک ما را بالا میبره و هم از نظر نظامی، هم از نظر سیاسی، هم از نظر اقتصادی این منطقه بسیار ارزشمندیه که آقای دکتر در این منطقه مطالعات خوبی انجام دادن. در بحث ژئوپلیتیک ما میگیم قدرت دو تا وجه داره، یکی زوره که ما تای ترکمنچای به زور ازمون گرفتن، یکی بحث نفوذه. ما اگر میخوایم در حوزه قفقاز نفوذ بکنیم، همین بحثی که آقای دکتر فرمایش کردن و در کتابشون آوردن، باید بریم سراغ بحث فرهنگی، همینجوری که در پاکستان هم همینجوریه، در افغانستان هم میتونیم روی بحث فرهنگ و ژئوکالچری تکیه بکنیم. آقای دکتر کمک بسیار خوبی کردن، سیاسیون اومدن از منظر سیاسی بحث کردن، از نظر ژئوکالچری خیلی بحث نشده. بنابراین یک سند و یک منبع بسیار خوبیه برای وزارت خارجه، برای ما در حوزه دفاع و امنیت و دوستانی که در حوزه تاریخ و به اصطلاح فرهنگ هم کار میکنن. تالیش اینترنشنال تیوی hurmatini tomosha kun, chama kanal da abone ببنن. این چما برنامه اون و کانال لینکی و جو کسون یوان بابا قاندن. اوما هفته اوجنن ده شما از زتورشون ویندمون بکامون. خدا حافظ.